من امشب دلم گرفته است حتی اگه دنیا رو بزنی به اسمم. این همه فهمیدم بعد دیدم درگیر قلبای زخمی و زنگیدم. قبلا مرگ میترسیدم اما حالا دارم از آدم در میرم. همه چی دارم برام عادت میشن الان فقط با پیاده روی راحت میشم. همه ما زندانی هستیم و همیشه تو حرفای احساسی غرقیم. همیشه میگرفتیم و دلداری گرمی و این حرفا باعث میشد احساسی ترشیم. این چیزا به ما باخت میداد فقط و عصبانی میشدیم و داد بیداد همش. تو چه دنیای ساختی باز ازم، من درگیر عادی ساختنم و بیشتر از این ندارم هدیه بدم بهتر ایده‌ای بهت بدم یه ایده تلخه. این اون نامه هایی که رسیده به دستت نخوندیشون و همشون مجال زیر تختت. ورقای خالی برام دلشون تنگه، ناراحت خدایی که دلشون کرده. وقتی واشه میسازی ما همه دلمون گرمه، هرچی تو مغزت بده بهمون ردش. میبینی که زمین داره بالا میاره، آسمونم سر رسیده پاسیابش. اما یه حس درونم میگه کارا زیاده، ما میرسیم و مسیرمون ما میادش. اگه دنیا تموم بشه راه نمیمیره، ازرایی تو دستاش ناس نمیگیره. خونه خدا با گردباد نمیشینه، من اینا رو میگم و کسی این آدم اومده چی داره میشه؟ یه اتوبان تو